ابراهیمی به محض شنیدن این حرف از بین آدمهایی که دور و برش بودند جدا شد و با شتاب به سمت ما آمد. مرا که دید یک دفعه سر جایش میخکوب شد، سلام کرد. جواب سلامش رو دادم. جلوتر آمد و با حالت ناراحتی شهدا را نگاه کرد و با بهت زدگی دستهایش را به طرف شهدا گرفت و تکان داد و گفت: اینا چیه؟ اینا کجا بودن؟ گفتم: اینا همونایی هستن که من به خاطرشون هر روز میمدم اینجا سر و صدا میکردم. حالا فهمیدی گرد و خاک و طوفان به پا کردنم برای اینا کم بود؟ گفت: حالا میفهمم چرا خودتو به آب و آتیش میزدی. حالا میخواین چیکارشون کنی؟ گفتم: هیچی، زیر بمبارون با بیابی و نبود نیرو میخوای چیکارشون کنی؟ میبریمشون یه جای دیگه دفنشون میکنیم. دیگر حرفی نزد و فقط خیره خیره نگاه کرد و دوباره گفت: من قبطه میخورم. گفتم: به حال کی؟ به حال چی؟ گفت: نمیدونم، به حال شما، به حال اینا. همین موقع پاسداری که از جنت آباد همراه من آمده بود با پاسداری دیگر که جسه در دست داشت آمد. ماشین که راه افتاد به ابراهیمی گفتم خداحافظ. با صدای آرام گفت: خدا به همراهت. چون خیابان کنار شط در تیر رس بود، راننده جلوی مسجد جامع دور زد و به طرف خیابان 40 متری رفت. ابراهیمی تا ما به 40 متری برسیم ایستاده بود و ماشین را نگاه میکرد. ماشین ها برای بنزین صف بسته راه را مسدود کرده بودند. اصلا راه نبود عبور کنیم. وضع عجیبی بود. سر و صدای مردم کلافه با بوق ماشین ها باعث می شد صدا به صدا نرسد. عبدالله از بالای ماشین فریاد می کشید: راه رو باز کنید. راننده نیسان هم بوق می زد ولی فایده ای نداشت. یک دفعه عبدالله شروع کرد به تیراندازی هوایی. مردم وحشت‌زده به طرف من برمی‌گشتند و نگاه من می‌کردند. موقع حرکت ما از جنت آباد حمله هوایی انجام شده بود و هنوز ترس و اضطراب در چهره مردم دیده می‌شد. به عبدالله گفتم: برادر معاوی، مردم خودشون ترسیدن، شما دیگه شلیک نکن. گفت: آخه باید راه باز بشه. از پل زیاد فاصله نگرفته بودیم و هنوز مانده بود تا صف طولانی ماشین ها را پشت سر بذاریم که پاسداری جسه به دست با عصبانیت خودش را به ما رساند و فریاد کشید: برای چی تیراندازی میکنیم؟ چرا مردم رو وحشت زده میکنیم؟ حسین و عبدالله گفتن: میخواییم راه رو باز کنیم. پاسدار با فریاد گفت: همه میخوان راه باز بشه، همه میخوان برن به کارشون برسن. پسرا گفتن: ما شهید داریم. پاسدار جواب داد: دارین که دارین، باید صبر کنیم. او را کم و بیش میشناختم. اسمش ماجد بود. چهره نورانی و پرجذبه‌ای داشت. از کردهای ایلام بودند که از عراق رانده شده بودند. بابا با پدرش سلام علیک داشت. از برخوردش ناراحت شده بودم. بلند شدم و با عصبانیت گفتم: چرا داد میزنی؟ ما باید شهدا رو زودتر برسونیم. گفت: یه خورده صبر کنی. گفتم: نمیشه، اینا 3 روزه که موندن، زیر آفتابم بمونن متلاشی میشن. بیا ببین چه وضعی دارن. جلو آمد. وقتی چشمش به کفنهای خونالود شهدا و خونی که از زیر جنازه ها جاری بود افتاد، جا خورد. شروع کرد به عذرخواهی و خودش دست به کار شد تا راه را باز کند. تند و فرز این طرف و آن طرف می دوید و راه باز می کرد. ماشین که حرکت می کرد می آمد روی رکاب می ایستاد. دوباره که ترافیک گره می خورد پیاده می شد و تلاش می کرد. بعضی از ماشین ها بنزین نداشتند و باید آنها را هل می دادن. خیابان با اینکه پهن بود بسته می شد. این بار برادر ماجد که برای کنترل و امنیت پمپ بنزین آنجا بود، خودش ناچار و مستعصل شروع به تیراندازی کرد. ما هم فریاد می زدیم: آقا برو کنار، آقا راهو باز کن. با سر و صدای ما توجه مردم به ما جلب می شد. جلو می آمدند و شهدا را نگاه می کردند و اشک می ریختند. چند نفر از پیرزنها مرثیه خواندند و گریه سر دادند. بعضی ها با دیدن پیکرها وحشت زده می شدند و می گفتند: عاقبت ما همینطوری می شه، با این وضعی که پیش اومده هممون از بین می ریم. چند نفری هم به کمک برادر ماجد رفتند تا راه را برای ما باز کنند. کم کم از این همه سر و صدا و هیاهو خسته شدم. آفتاب هم مستقیم بر فرق سرمان می تابید. این چند روز شهدا رو توی سایه نگه داشته بودیم و حالا احساس میکردم این گرما بدن آنها را از هم میپاشد. به محض نزدیک شدن ما به پمپ بنزین سر و کله هواپیماها پیدا شد و خوشحالی رسیدن به پمپ بنزین را بعد آن همه مصیبت از دلم برد. در عرض چند ثانیه بین مردم همهمه عجیبی افتاد. سرنشینان ماشین ها با دست پاچگی از وسیله هایشان پیاده میشدند و ماشین هایشان را با در باز رها میکردند.
زنها و بچه ها از ترس جیغ میکشیدن و به هر طرف میدویدن. فریاد خدا خدا یا ابوالفضل یا حسین از هر طرف به گوش میرسید. صحنه صحنه عجیبی بود. توی آن شلوغی و ازدحام همه توی دست و پای هم میپیچیدن، زمین میخوردن و بعضا زیر پا میموندن. هواپیماها مطمئن از اینکه خطری آنها را تهدید نمیکند در ارتفاع پایینی پرواز میکردند، طوری که سایه شومشان بر سر مردم میافتاد. جمعیت هم وحشت زده، در حالی که با دیدن سایه هواپیماها مرگ را جلوی چشمان خود میدیدند، به آسمان نگاه میکردند و به این طرف و آن طرف میدویدند. من هم دست کمی از آنها نداشتم. توی دلم به خدا میگفتم خدایا بعد این همه دوندگی و داد و بیداد، حالا که داره تکلیف این شهدا روشن میشه و میخوان در جایگاه ابدیشون آرام و قرار بگیرن، حالا تو نخواه که این لعنتی‌ها اینجا رو با همه چی به آتیش بکشن و شهدا و بقیه جزغاله بشن. خدایا تو راضی نشو این شهدا و مردم آواره تر از این که هستن بشن. همه این اتفاقات و درد دل من چند ثانیه‌ای بیشتر طول نکشید. هواپیماها به سمت بیمارستان طالقانی رفتن و بمب‌هایشان را در منطقه بین بیمارستان و محرزی ریختن. چنان انفجاری صورت گرفت که زمین لرزید و گرد و غبار فضا رو پر کرد. همزمان صدای وسیع خرد شدن شیشه ها را هم شنیدیم. انفجارها آنقدر مهیب بودند که من احساس کردم زمین شکاف پیدا کرده و ما در جا فرو می رویم. تا چند دقیقه بعد فضا همچنان غبارآلود بود. خاک نمی گذاشت چشمانم را باز کنم. توی دلم گفتم بیمارستان با خاک یکسان شده. چشم باز نکرده هواپیماها دور بعدی راکت‌هایشان را سمت پل ریختند، اما خوشبختانه به پل اصابت نکرد. راکت‌ها توی شط افتاد و در آب منفجر شد. موج انفجار آب شط را 20 متری بالا آورد. صدای این انفجار مثل قبلی نبود و صدای خفه‌ای داشت و زمین را خفیف‌تر لرزاند. ما که روی وانت ایستاده بودیم این جریانات را خیلی بهتر می‌دیدیم. متوجه شدیم راکتی هم توی ساحل شط سمت محرزی افتاد ولی منفجر نشد. بعضی ها که راه به جایی نبرده بودند روی آسفالت جاده افتاده و آن را چنگ زده بودند. اوضاع که آرام تر شد از بعضی مردم میشنیدم بریم پمپ بنزین بعدی، بریم آبادان، عاقلانه نیست اینجا معطل بشیم. چند تا زن را هم دیدم که گریه میکردن و نمیخواستن برن. در بین آن شلوغی جر و بحث زن و شوهری توجه هم را جلب کرد. آنها با دختر 3-4 سالهشان که دستش را گرفته بودند کنار جاده ایستاده بودند تا ماشین‌های عبوری سوارشان کنند. توی یک دست مرد که صورت آفتاب سوخته و موهای فر و سیبیلی کلفت داشت ساکی بود و با دست دیگرش دست دختر بچه‌اش را گرفته بود. زن هم که برخلاف مرد قدی کوتاه و هیکلی نسبتاً چاق داشت میگفت کجا میری؟ خونه زندگیمون اینجاست، برای چی بذاریم بریم؟ تو رو خدا بیا برگردیم. مرد هم با لهجه جنوبیش میگفت زن بمونیم اینجا که چی بشه؟ بمونیم چه کنیم؟ کشته بشیم؟ زن به گری افتاد، دست دختر بچه را گرفت و به طرف خودش کشید. مرد گفت ببین زن، ببین همه دارن میرن. زن با گریه گفت مگه همه مردم خرمشهر همینا هستن؟ مرد با صدای بلند جواب داد اگه بمونیم کشته میشیم. زن گفت ما هم مثل همه، ما بمونیم هر چی میخواد بشه بشه، مردیم مثل همه، موندیم مثل همه. دختر بچه که بین پدر و مادرش مانده بود و هر بار یکی از آنها او را به طرف خودش میکشید، وقتی دید مادرش با صدای بلند گریه کرد صدایش در آمد و او هم به گریه افتاد. دلم برای زن سوخت، حق داشت آنطور بیتابی کند. شوهرش دیگر حرفش را گوش نمیکرد، راه میرفت و زن هم که حریف او نمیشد با گریه حرف میزد و دنبالش میرفت. راننده نیسان بنزین که زد مأمور جایگاه پولی از اون نگرفت و سریع را افتادیم. توی مسیرمان همچنان خمسه خمسه هایی که به طرف ما نثار می شد را می دیدیم. خمپاره ها گاه توی دل بیابان و گاه وسط جاده به زمین می نشست و ترکش هایش به هر طرف پخش می شد. راننده بی توجه به این وضعیت بدون هیچ توقف و تأملی رانندگی می کرد. از جلوی بیمارستان طالقانی که رد شدیم ازدحام جلوی بیمارستان نشان می داد داخل آنجا چه خبر است. نزدیکی های آبادان، ایستگاه 12، شلوغی جمعیت خیلی زیاد بود. خیلی از مردم به سید عباس پناه آورده بودند. سید عباس سید جلیل القدری است که کرامات زیادی دارد. مردم خوزستان ارادت و اعتقاد عجیبی به این سید دارند و حالا هم خیلی ها تا اینجا پیاده آمده بودند. وقتی راننده ماشین را به طرف پلی که روی بهمن شیر بود هدایت کرد،
جمعیت زیادی را کنار پل ایستاده و عده‌ای را هم در حال حرکت دیدم. هر ماشینی که رد می‌شد مردم به طرفش هجوم می‌بردند تا سوار شوند. مخصوصاً وقتی از فاصله‌ای می‌دیدند ما 3-4 نفر بیشتر پشت بانت نیستیم، به خیال اینکه نیسان خالیس به طرف ماشین ما هجوم می‌آوردند. می‌گفتیم نیایید، جا نیست. می‌گفتند چرا بخیلی می‌کنید؟ حسین می‌گفت بیایید ببینید. اگر جا بود سوار شید. نزدیکتر که می‌آمدند و شهدا را می‌دیدند شرمنده می‌شدند. بعضی هایشان صلوات می‌فرستادند و فاتحه می‌خواندند. پل را که رد کردیم و در جاده آبادان ماه شهر افتادیم، باز هم جمعیت بود که پیاده از توی جاده و خیابان به طرف ماه شهر می رفتند. تراکم آدم ها خیلی زیاد و به تب سرعت ماشین کم شده. راننده مرتب بوغ می زد تا جمعیت را بشکافد و راه باز کند. دلم خیلی برای این مردم آواره و جنگ زده می سوخت. همه ایشان خسته و رنگ پریده بودند. خیلی هایشان دیگر کفشی به پا نداشتند و به زحمت گونی و بخچه های در دستشان را دنبال خود می کشیدند. بعضی ها هم از شدت خستگی روی شیب کنار جاده ولو شده بودند. باز هم با التماس هایشان برای سوار شدن روبرو می شدند. حسین و عبدالله از بس با مردم کلکل می کردند کلافه و عصبانی می شدند، طوری که عبدالله به لکنت می افتاد. می گفت میگم جا نیست، خب بیا بشین رو سر من. یا میگفت میخواید من پیاده بشم شما بیاین جای من. دردناکتر از همه این بود که بعضی ها با یک امیدی دست به بانت میگرفتند و وقتی شهدا رو میدیدند که روی هم گذاشته شدند وا میرفتند. با ناراحتی ماشین را رها میکردند و ناامید برمیگشتند. در این وضعیت آشفته دوباره سرکله هواپیماها پیدا شد. چون ارتفاعشان کم و سرعتشان زیاد بود صدای غرششان زهره آدم را میکرد. مردم مستعصل و خسته به محض شنیدن این صدا از روی جاده پراکنده شدند و به دل بیابان دویدند. هواپیماها آنقدر پایین پرواز می‌کردند که سایه ایشان را بر روی بانت می‌گذاشت. بعضی‌ها فریاد کشیدند بزنیدشون، شما که اسلحه دارین بزنین بزنین. حسین هم اسلحه اش را رو به هواپیماها گرفت و شلیک کرد. دوباره صدای یک عده در آمد، نزن نزن، الان اینجا رو بمبارون میکنه، همه قتل عام میشیم. عشق فردا تو بیا نوشان نور پشت پنجره ها، ترس دار نور را پنجره را.